سلام دوستان، من فرنک هستم. اینجا کانال فراندوخته. اگه اولین بار وارد کانال ما میشین خیلی هم خوش اومدین. کافیه اون آیکون سابسکرایب مشکی رو بزنین تا جزو خانواده ما بشین. اگرم که علامت زنگوله رو بذارین هر وقت من اینجا آموزش جدیدی میذارم شما خیلی زود بهش دسترسی پیدا میکنین. مبحث امروزمون بچه‌ها آموزش سرشونه افتاده است. لباس هایی که سرشونهشون بزرگتر از سرشونه طبیعیه بهشون میگیم لباس هایی که سرشونه افتاده هستن. این لباس سرشونه افتاده میتونه یه تاپ باشه یا میتونه یه شومیز باشه، میتونه یه مانتو باشه، حتی میتونه یه پالتو باشه. تمایل به سمت لباس های سرشونه افتاده خیلی زیاد شده. چرا؟ چون غالبا لباس هایی که سرشونه افتاده دارن آزادی های بیشتری دارن نسبت به لباس های دیگه، یعنی لباس گشادتره، لباسی که خیلی جذب نیست. و اگر که دقت کرده باشین توی فصل زمستون یا حتی بارونی ها یا حتی مانتوهای تابستونی یا بلوزهای تابستونی سرشونه ها به سمت سرشونه افتاده تمایل بیشتری پیدا کرده. یعنی چی سرشونه افتاده؟ یعنی سرشونه شما به جای اینکه درست سر جای خودش قرار بگیره یه مقدار بزرگتره. حالا این مقدار بزرگتر میتونه از 3 تا 5 سانت شروع بشه تا به اندازه حد توی بعضی از هودی‌ها دیدین تا 20 سانت هم سرشونه بلندتر از سرشونه عادی قرار میگیره. بستگی به نوع لباس این افتادگی سرشونه تغییر میکنه. سرشونه افتاده رو بچه‌ها از روی الگوهای مختلفی شما میتونید طراحی کنید. میتونید از روی الگوی بیس اولیه طراحی کنید، مثلا میتونید روی الگوی فیر سایز انجام بدید یا میتونید روی الگوی کیمونو انجام بدین. روی الگوهای مختلف شما میتونید سرشونه افتاده رو اعمال کنید و لباس خوشگلی بدوزید. از اونجایی که من دوست دارم اگر یه مبحثی رو باز میکنم تا انتهاش و هر مطلبی که راجبش خودم بلدم به شما هم یاد بدم، حالا سعی میکنم هر چی که مبحث راجب سرشونه افتاده هست توی این فیلم با هم دیگه راجبش صحبت کنیم که شما بعد از دیدن این آموزش دیگه به راحتی بتونید لباس‌هایی با سرشونه افتاده برای خودتون یا مشتریاتون بدوزید. اولین مدلی که بچه‌ها می‌خوایم راجبش صحبت کنیم تاپ‌های سرشونه افتاده هستن. شاید دیده باشین تاپ‌هایی که سرشونه‌شون از حد معمول پایین‌تره ولی آستین ندارن. معمولاً این تاپ‌ها رو جزو اون لباس‌هایی هستن که به ندرت گفتم لباس‌های سرشونه افتاده میتونه جذب باشه. میتونید از یه الگوی جذب هم این لباس‌ها رو تهیه بکنید، یعنی یه آستین یه سرشونه افتاده که روی یه الگوی جذب میشه اجراش کرد. بریم با هم دیگه این آموزش رو ببینیم. بچه‌ها گفتیم که اول آموزشمون اینه که بتونیم یه تاپ سرشونه افتاده بدوزیم و یه الگوی بیس اولیه دارم که میبینید با پنس سرشونه است. وقتی میخوایم یه کاری رو سرشونه افتاده کنیم حتما باید این پنس سرشونه رو انتقالش بدیم. چجوری انتقالش بدیم؟ بارها گفتم برای اینکه جای کمفورتون رو مشخص کنید از یه گونی‌ها استفاده میکنید، میذارینش کنار ضلع. ببینید پنس سرشونم، یعنی یه ضلع قائمش رو میذارم کنار ضلع پنس سرشونم. ضلع دیگه من جای پنس کنفورم رو مشخص میکنه، یعنی پنس کنفور به پنس سرشونتون باید عمود باشه. حتما اگر که الگوتون مثل الگوی من پنس سرشونه داره، برای اینکه سرشونه افتادش بکنید از سرشونه پنس سرشونتون رو حتما باید انتقالش بدین به یه جا. حالا اصلا شاید هم به صورت موقت بخواین انتقال بدین، بعد مثلا بخواین یه برش بکنید، برش از سرشونه بکنید، فرقی نمیکنه. میدین من الان پنسم رو به کنفور منتقل کردم. میدونید که بعد از اینکه به کنفور منتقل میکنید باید حتما سرشونه رو اصلاحش کنید، یعنی دوباره سرشونه رو میکشم و قیچی میزنم، اضافاتش رو خالی میکنم. خب سرشونه افتاده بلندتر از سرشونه طبیعیه دیگه. وقتی سرشونه افتاده میشه یادتون باشه حتما باید قسمت شیب سرشونه‌تون رو یه مقداری کم. برای اینکه این کار رو انجام بدم میام چیکار میکنم بچه‌ها؟ 1 سانت از نقطه‌ای که سرشونه انتهای سرشونم به سمت بالا میرم. خب میخوام شیب رو کم کنم دیگه، بالا میرم و وصل میکنم به ابتدای سرشونه. خب اینجا میشه نقطه جدید من. پس چقدر رفتم بالا؟ به اندازه 1 سانتی متر. خب بعد نقطه جدیدی که به دست آوردم رو میتونید از 5 سانتی متر تا 8 سانتی متر امتدادش بشه. این مقدار میتونه از 5 سانتی متر تا 8 سانتی متر باشه. نقطه جدیدی برای من به دست میاد. نقطه جدیدی که به دست اومد به اندازه 3 سانت تا 5 سانت
گونیاش میکنم. ببینید یعنی اینجا رو زاویه 90 درجه در نظر میگیرم. من الان 3 سانت اومدم پایین. شما 3 سانت تا 5 سانت میتونید اینجا رو بیاید پایین. از 3 سانتی متر تا 5 سانتی متر میتونید پایین بیاید. وقتی که رسیدیم به پایین، حالا باید این رو به این نقطه اولیه وصلش بکنم. هم سرشونم الان اومد به سمت پایین با یه هلال نرم. ببینید به این حالت وصلش میکنم. هم سرشونم رو بلند کردم، هم یه مقدار این قسمت آوردمش پایین. پس این الان سرشونه جدید منه بچه‌ها. خب طبیعتاً وقتی من 3 تا 5 سانتی اینجا سرشونم بیاد پایین، حلقم ممکنه تنگ بشه دیگه، درسته؟ از این نقطه به اندازه 1 سانتی متر تا 2 سانتی متر باید برید پایین نقطه جدید. اگر که نقطه موازنه حلقتون داشت که با کمک نقطه موازنه، اگر نداشت از اینجا به اندازه بچه‌ها 8 سانتی متر تا 10 سانتی متر، بستگی به اینکه سایزتون چیه. اگر سایزتون خیلی بزرگ نیست 8 سانتی متر، اگر بزرگه تا 10 سانتی متر داخل میشین. حالا این 3 تا نقطه، این نقطه، این نقطه و این نقطه نقاط حلقه شما هستن. ببینید به این حالت حلقه جدیدتون رو رسم میکنین. درست شد؟ پس شد یک سرشونه که بلندتر از سرشونه طبیعی منه و اندازه 5 سانت. یه مقدارم افتادش کردم چون این حالت افتاده داشته باشه، همینجوری امتداد ندادم و حلقم رو هم یه مقدار آوردم پایین چون وقتی سرشونم یه مقدار افتاده شد حلقم ممکنه کوچیک بشه. همین کار رو برای قسمت پشت لباس هم انجام میدید. سرشونه ها باید یکی باشه دیگه. همین کار رو برای قسمت پشت انجام میدم. خب این میشه الگوی یک تاپ سرشونه افتاده که خیلی هم یه مدت مد شده بود. الان هم جزو چیزای خیلی قشنگه که میتونید از روی الگوی بیس اولیه در بیارید. خب بچه‌ها یه وقتی شما میگین که من نمیخوام یه تاپ با سرشونه افتاده بدوزم، یه چیزی میخوام بدوزم که آستین داشته باشه، اون موقع باید تاج آستینمو چیکار بکنم؟ بیاین تا بگم باید چیکار بکنیم. حالا شما فرض کنین که میخواین لباس سرشونه افتاده که دارین طراحی می‌کنین آستین هم داشته باشه، مثلا یه کت باشه. اولا که اگر سرشونه افتاده میدوزین خیلی جذب ندوزین، یعنی قبلش آزادی رو بدید. مثلا میخوام الگو بکشم، به دور باسنم، دور سینه و دور کمرم یه مقدار آزادی میدم، بین 6 تا 8 سانت آزادی میدم چون سرشونه افتاده خیلی لباس جذبی نخواهد بود. بعد الگوم رو بکشم. حالا با اون آزادی من الگومو کشیدم و الان میخوام اینو سرشونه افتادهش کنم. دوباره طبق کاری که انجام دادیم اینه بچه‌ها. اول میام الگوی پشت جلومو گذاشتم، الگوی آستین رو هم گذاشتم. الگوی آستین رو میایید از خط وسط جدا میکنید، قسمت جلو قسمت پشت. خب بعد میایید از خط وسط الگوتون از این قسمت کار به اندازه 3 تا 5 سانتی متر داخل میشید. ببینید به اندازه این قسمت 3 تا 5 سانتی متر میام داخل، میام پایین به سمت پایین کار به این شکل. خب از این قسمت کار به اندازه 8 تا 10 سانتی متر اندازه میزنی با متر ایستاده. حالا من به صورت تقریبی میزنم ولی شما حتما با متر ایستاده اندازه بگیرید که کارتون درست باشه. به اندازه 8 تا 10 سانتی متر از این قسمت کار میام پایین. خب و این رو به این شکل ببینید وصلش میکنم. نگاه کنید، میبینید انگار که تاج آستینم رو خوردم، انگار که درش آوردم. یعنی این قسمت کار رو باید جدا بکنم از قسمت بالای آستینم. جدا میکنم که چیکار کنم؟ بیارمش روی الگوی پشت و جلو وصلش کنم. اما قبل از اینکه الگوی پشت و جلو رو وصل کنم طبق معمول 1 سانتی متر بچه‌ها به سمت بالا میرم و این سرشونه جدیدم رو رسم میکنم، همون کاری که توی تاپ هم انجام دادیم. به این حالت هم از الگوی جلو هم از الگوی پشتم 1 سانتی متر شیب سرشونم رو کم میکنم.
خب بعد این دوتا قسمت رو باید برش بزنم. جلو رو برای قسمت جلو، پشت رو هم برای قسمت پشت کارم میچسبونم به این شکل. ببینیم میاد درست اینجا قرار میگیره. درست شد؟ به این حالا این قسمت کار که خالی میمونه رو نگران نباشید، میتونید اصلاحش کنید به این شکل. درست شد؟ این هم سرشونه پشت و این هم سرشونه جلوی کار من. ببینید این میشه دیگه سرشونه پشت من، این میشه سرشونه جلوی من. خب و همینطور آستین رو دوباره میارم کنار هم دیگه میچسبونم. همینطور که میبینین آستین من الان بچه‌ها تاجش از حالت فرم طبیعی مقدار خارج شده. هیچ اشکالی نداره چون با این قسمت هایی که چسبوندیم به الگوی اصلی جبران میشه. وقتی که میارمش به الگوی اصلی وصلش میکنم جبران میشه. به این ترتیب کارمون رو بچه‌ها از حالت سرشونه معمولی به سرشونه افتاده تبدیلش میکنیم. الان نگاه کنیم بچه‌ها، یک سانت من اینجا اضافه کردم به سمت بالا. خب طبیعتا الان برای شما ممکنه سوال پیش بیاد که این قسمت کار ممکنه کم بیاد. نه، کم نمیاد، چون در حالت عادی ما تاج آستین رو 2 تا 3 سانت معمولا بزرگتر میگرفتیم نسبت به حلقمون که خورد بخوره. اما تو آستین های افتاده این خورد وجود نداره، یعنی این آستین، این حلقه آستین، تاج آستین باید کاملا اندازه این حلقه باشه بدون اینکه هیچ خوردی بخوره. تو آستینای افتاده ما خورد نداریم. به این ترتیب آستینمون رو از اون حالت تاج طبیعیش به این حالت تاج افتاده تبدیلش میکنیم و وصلش میکنیم به کار. از نظر من بهترین الگو برای یه سرشونه افتاده الگوی فری سایزه، چون هم به اندازه کافی گشادی داره کار، هم نه پنسی نه ساسانی داره که ما خیلی راحت میتونیم تبدیلش کنیم به یه الگوی سرشونه افتاده. الگوی فری سایز برای سایزهای کوچکتر و سایزهای پلاس سایز بزرگتر رو بهتون آموزش دادم توی کانال. اگر ندیدین لینکش رو حتما میذارم زیر این فیلم، زیر کپشنش، برید ببینید. از طریق اون آموزش میتونید یه الگوی فری سایز برای خودتون طراحی کنید. به کمک این الگوی فری سایز میتونید بهترین نوع آستین افتاده رو برای خودتون طراحی بکنید. بریم بهتون بگم حالا با اون الگوی فری سایز چجوری آستین افتاده طراحی کنید. چرا؟ چون هم آزادی لازم رو داره کار، هم الگومون هیچ پنس و برشی نخورده و خیلی راحت میتونید تبدیلش کنید به یه الگوی سرشونه افتاده. باهاش بهترین و راحت ترین لباسا رو بدوزین، مانتو بدوزین، تیشرت و هودی بدوزین، حتی پالتو بدوزین. خیلی الگوی مناسبیه برای سرشونه افتاده. خب اما میایم چیکار میکنیم برای اینکه سرشونه افتاده بکنیم الگوی فری سایز رو؟ بچه‌ها من میتونم الان اولین کاری که انجام میدم مثل دفعه قبل، اول 1 سانت از این قسمت کار بالا میرم و شیب سرشونه‌ام رو کم میکنم. برای الگوی سرشونه افتاده حتما باید این کار رو انجام بدیم، هم توی الگوی پشت هم توی الگوی جلو. یعنی 1 سانت از قسمت حلقه سرشونه رو بالا برید و به این ترتیب وصل میکنید به گودی گردن. این که باید حتما انجام بدید. از اینجا من میتونم مثل الگوهای قبل مثلا 5 تا 8 سانت بیام جلو و سرشونه افتادهش بکنم و مثل قبل بیام از این قسمت کار حالا کم بکنم و الگوی جدید رو در نظر بگیرم، یا بیام خودم رو راحت بکنم، بیام یه سرشونه افتاده خیلی آزاد و راحت برای خودم بدوزم. چیکار بکنم؟ بیام خط پهلوم که یه خط صافه به خاطر اینکه الگوم فری سایزه و هیچ انحنایی نداره به سمت بالا امتدادش میدم به این حالت. خب و بعد همین سرشونم رو بچه‌ها امتداد میدم تا این خط رو قطع بکنه، هم برای الگوی جلو هم برای الگوی پشت. این کارا این راحت ترین حالت برای الگوی سرشونه افتاده است. هم بهتون یه سرشونه افتاده خیلی راحت و تمیز و قشنگ بهتون میده، هم از طرفی بچه‌ها چون الگو خودش آزادی داره دیگه لازم نیست شما آزادی بهش بدین با این الگوهایی که بهتون آموزش دادم. باز اگر دلتون خواست که آزادی بیشتری بدین هم میتونید این کار انجام بدید، از خط پهلو یه مقدار آزادی رو بیشتر بکنید.
حالا من میتونم الان حساب بکنم ببینم مثلا این فاصله، یعنی از سرشونه از قسمت حلقم تا این مقداری که اومدم چقدره، همینقدر از بالا از تاج آستین کم بکنم و مثلا بیام پایین همینقدری که هست و به این شکل یه مقدار تاج آستینم رو از حالت عادی خارج بکنم. خب یا اینکه نه، اصلا میگید که خیلی هم میگن ما انحنای آستین رو تو این قسمت دوست نداریم، دوست داریم آستین صاف باشه. میام چیکار میکنم؟ میام توی این خط، ببینید این خط رو میکشم به این شکل و این قسمت کار رو کلا حذفش میکنم بچه‌ها، یعنی این قسمت کار رو کلا در میارم. خب فقط یه چیزی که هست، بهتره که آستینتون رو بچه‌ها به اندازه 2 تا 4 سانت از هر طرف یه مقدار بزرگترش کنین، چون وقتی که بذارین 2 تا 4 سانت وقتی که آستینمون سرشونه افتاده است، لباسمون باید خیلی آزاد و راحت باشه توی تنمون. اگر یک کم احساس کردین که این آستین ممکنه که به اندازه کافی براتون گشاد نباشه، یه مقدار میتونی به اندازه 2 تا 4 سانتی متر کار رو گشاد بکنید و خط وسط آستین رو هم لازم دارید. چرا؟ چون این قسمت که جلوی کارمونه باید هر چقدر که این فاصله هست بچه‌ها همینقدر از اینجا میام پایین و تا این قسمت دوخت میزنم، یعنی این قسمت میشه حلقه من به همین اندازه. این طرف هم همینطور، هر چقدر قسمت پشت من هست از اینجا همینقدر میام پایین و اندازش رو مشخص میکنم. چرا؟ چون اصلا توی سرشونه افتاده بچه‌ها ما خورد دیگه نمیخوره آستینمون، مثلا حالت عادی که میگیم آستین رو سوارش بکنیم توی هودی‌ها، توی پالتوها، توی مانتوهای سرشونه افتاده دیدیم که ما اصلا خورد نداریم. پس هر چقدر که این قسمت بود همینقدر میتونید بیایید پایین و این حلقه رو رسمش بکنید. درست شد؟ پس خودم راحت کردم، این خط رو صافش کردم. فقط یه نکته، چون من این مقدار از آستینم کم کردم، آستین من احتمال اینکه کوتاه بشه وجود داره. باید چیکار بکنید؟ باید متر رو بذارید از این قسمت تا اینجا رو اندازه بگیرید، بعد از اینجا تا انتهای آستینتون رو اندازه بگیرید، ببینید چقدره. متر رو میذارید تا گوشه گردنتون، تا مچ آستینتون رو اندازه میگیرید. اگر دیدید آستینتون به اندازه‌ای که لازمه بلند نیست، از این قسمت پایین آستین بچه‌ها اضافهش میکنید به این شکل. باز اگر دلتون خواست که پایین مچتون هم گشاد باشه میتونید گشادش بکنید و به این نقطه وصل بکنید. پس این تیکه کار رو فراموش نکنید، چون بچه‌ها ما از تاج کم کردیم، از تاج آستین ممکنه آستینتون کوتاه بشه. این راحت ترین روش توی اینجا هم بچه‌ها 1 سانتی متر میریم بالا، راحت ترین روش توی دوخت تبدیل الگوی فری سایز به الگوی سرشونه افتاده است که فوق العاده کار راحت و قشنگی بهتون میده. حالا بریم یه مدل دیگه ای از سرشونه افتاده رو با هم آموزش بدیم. خب در نهایت بچه‌ها ما از الگوی کیمونو هم میتونیم برای سرشونه افتاده استفاده بکنیم. یکی از حسن‌های استفاده از سرشونه افتاده توی کیمونوها اینه که میتونید یه خورده توی مصرف پارچه‌تون صرفه‌جویی کنید. چرا؟ چون کیمونو دیدین که یه مقدار پرتش زیاده، به خاطر اینکه آستین سر الگوه. وقتی آستین سرشونه افتاده می‌کنید یعنی یه برشی اون قسمت کار میدید، بعد اون تیکه آستین شما میتونید از یه جای دیگه پارچه‌تون در بیارید یا اصلا یه رنگ دیگه در بیارید، مدل بهش بدین. بریم ببینیم با الگوی کیمونو سرشونه افتاده چجوری میشه. خب بچه حالا فرض کنیم که میخوایم سرشونه افتاده رو ما روی الگوی کیمونو اجرا کنیم که خیلی برای مانتوهای تابستونی الگوی قشنگیه، چون کیمونو خودش آزاده، راحته، دوختش خیلی ساده است و سرشونه افتاده هم یه فرمی بهش میده که کار رو زیباتر میکنه. برای این کار می الگوی کیمونوتون رو رسم میکنین. از بیخ گردن هر چقدر که میخواین سرشونه‌تون افتاده باشه شروع کنید. مثلا سرشونه خودتون 12 5 سانت هم میخواید افتاده بشه میشه 17. پس از این بیخ گردن سرشونه خودتون به اضافه حالا اون مقداری که قراره که سرشونه‌تون بیفته دوست دارین علامت میزنین. جاشو ببینید مشخص میکنم. خب جاشو که مشخص کردید زیر بغلتون هم سعی کنید توی گودترین قسمت زیر بغلتون جاش یه علامت بزنید، چون من میخوام این حلقه رو رسم بکنم. فقط یه نکته خیلی خیلی مهمی که داره اینه که چند سانت اول به اندازه 1-2 سانت اول، حالا الگوی من کوچیکه
شاید خیلی خوب اینجا دیده نشه. حتما باید قائمه بیاید. این خط رو اول قائمه بیام، بعد فرم بهش میدم. این فرم برشش کاملا دل بخواهه. ببینید من به این حالت هلال برش دادم زیر بغلم، یعنی این اول سرشونه افتادم رو یه 2-3 سانت صاف میام که این زاویه قائمه بشه، بعد هلالش کردم به گلترین قسمت حلقم. فقط نکته‌ای که باید حتما رعایت کنید اینه که میزان سرشونتون توی پشت و جلو یکی باشه، یعنی هر چقدر از اینجا برای جلو اومدم همون قدر بچه‌ها برای پشت باید بیاید. هر چقدر که توی گودی حلقه داخل شدید همین قدم برای پشت، یعنی در اصل همون برش رو باید روی پشت هم اجرا بکنم. درست شد؟ این الان پشت کار منه، این جلوی کار منه. درست شد؟ حالا میام برش میزنم. پس اینجا هم حتما باید 2-3 سانت اول قائمه باشه. اینا رو برش میزنم به این حالت. نگاه کنید. مانتوهای خیلی خوشگلی، شومیزهای خیلی خوشگلی بچه‌ها با این الگوی کیمونو که تبدیل به آستین افتاده یا سرشونه افتاده میشه میتونید برای خودتون بدوزید. این دو تا الگوی اولیه من که میاد کنار، آزادی هم داره به اندازه کافی چون کیمونو بچه آزادی داره دیگه. حالا میام این دو تا الگو رو بچه میذارم کنار هم دیگه و چسبش میزنم. حالا بذاریم من اول چسب بزنم این دو تا الگو رو. بچه من اینو چسب زدم. فقط یه نکته نگاه کنیم. من الان این الگو رو میخوام تبدیل کنم به یه الگوی آستینی که بعد به اون وصلش بکنم. ببینید تو این قسمت کار، تو این قسمت از این قسمت به اندازه 7-8 سانت که میایید بالا، تو این قسمت به اندازه 1 سانت میخوام با یه چیز نازکتر بکشم که دیده بشه. به اندازه 1 سانت بچه‌ها میایید داخل و یه فرم هلالی به این حالت به کار میدید از هر دو سمت. این باعث میشه که این قسمت آستینتون خوش فرم تر وایسه. پس به اندازه 1 سانت از این قسمت 7-8 سانت میایید بالا از اینجا و به اندازه 1 سانت اینجا رو هلال میکنید به سمت داخل. یعنی یه جورایی انگار که یه لقی من میگیرم از این قسمت. ببینید به این شکل کار رو خالی میکنم. یه ذره فرم آستین رو به اینجا بهش میدم به این شکل. خب اون الگوی من خیلی کوچیکه، شاید خیلی خوب دیده. پس 1 سانت اینجا رو خالی کردم. کار بعدی که انجام میدم اینه که میام بچه‌ها این قسمت کار رو توی این قسمت آستینه سعی میکنم این قسمت آستینم از این حالت هلال خیلی زیاد خارج بکنم. هم یه آزادی بهش دادید، هم فرم آستین رو خیلی خوشگل ترش میکنید. یعنی چی؟ یعنی به این حالت ببینید خط کشم رو میذارم از این حالت خیلی گود سعی میکنم خارجش بکنم. ببینیم به این شکل. میبینید این سمت کارم همینطور. پس اومدم یه ذره انحنای اینجا رو به این حالت بچه‌ها کمش کردم. با یه خطکش میتونید گودیش رو یه مقدار کم کنید. فرم آستینتون رو فوق‌العاده قشنگ‌تر میکنه. این اضافه رو هم میبرم. خیلی خوب این شد الگوی آستین. ما هم یه مقدار آزادی بهش دادیم توی این ناحیه، همین انحنای خیلی زیادش رو گرفتیم، کار خیلی خوشگل تر میشه. این هم میشه الگوی سرشونه افتاده و از روی آستین کیمونو. امیدوارم بچه‌ها آموزش رو دوست داشته باشین. با لایک و کامنتاتون به من انرژی بدین. کانال ما رو به دوستاتون معرفی بکنین. سوال اگر داشتین زیر فیلم ها بپرسین. فقط تو رو خدا سوال میپرسین یه دونه سوال بپرسین یا 2 تا سوال بپرسین، چون یه دفعه من میام باز میکنم میبینم یه نفر 10 تا 15 تا سوال توی یه کامنت پرسیده. من واقعا نمیتونم اینقدر سوال پشت هم جواب بدم، چون منم باید تایپ بکنم. یه سوال 2 سوال اگر داشتین بپرسین، من با کمال میل بهتون پاسخ میدم. از آموزش ها امیدوارم که لذت ببرید و با لایک و کامنتاتون به من انرژی بدید. دوستتون دارم. تا آموزش بعد.